امشب در 24 حبس ابد برای حمید نوری به جرم مشارکت در اعدام زندانیان سیاسی در سال 67. قاضی دادگاه گفته نقش نوری در تمامی موارد اتهامی برای دادگاه محرز شده. ایران کاردار سوئد رو احضار کرد. خانواده‌های دادخواه در مقابل ساختمان پارلمان و کاخ سلطنتی سوئد به جشن و پایکوبی پرداختند. جمهوری اسلامی حکم دادگاه رو فاقد وجاهت قانونی خونده. امضای بیانیه مشترک در سفر جو بایدن به اورشلیم، تحکیم اتحاد آمریکا و اسرائیل برای جلوگیری از هسته‌ای شدن ایران و دیدار رئیس جمهوری آمریکا با بنیامین نتانیاهو. نخست وزیر پیشین اسرائیل به بایدن گفته تنها راه متوقف کردن ایران حمله نظامیه. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. سلام و وقت بخیر. دادگاه حمید نوری بعد از 9 ماه رسیدگی به پرونده این دادیار سابق زندان گوهردشت او رو به حبس ابد محکوم کرده. حبس ابد در سوئد معمولاً حد اکثر 25 سال زندانه و نوری ممکنه بعد از گذراندن 2/3 این دوره به صورت مشروط آزاد بشه. وزارت خارجه ایران در واکنش این حکم رو از اساس مردود و غیر قابل قبول خونده و کاردار سفارت سوئد رو در ایران به نشانه اعتراض احضار کرده. نوری زمستان 3 سال پیش در فرودگاه استکهلم دستگیر شد و در 93 جلسه دادگاه شرکت کرد. او با 2 اتهام جنایت جنگی و قتل عمد مواجه بوده. خانواده‌های قربانیان دهه 60 در برابر ساختمان دادگاه به رقص و پایکوبی پرداختند. شماری از خانواده‌های قربانیان به ایران اینترنشنال گفتن احتمال مبادله نوری یکی از نگرانی‌های اونهاست. جمهوری اسلامی بارها از دولت سوئد خواسته تا هر چه زودتر نوری رو آزاد کنه. پیش از این حتی تلویحاً تهدید کرده که حکم اعدام احمد رضا جلالی پزشک ایرانی سوئدی رو که به جرم جاسوسی در زندان اجرا می‌کنه. خانواده‌های دادخواهی که این ویدیوها رو برای ما فرستادن حتی تا ساعتی بعد از اعلام حکم هم در خیابون‌ها بودن. لادن بازرگان زندانی سابق و خواهر بیژن بازرگان از جانباختگان تابستان 67 از کالیفرنیا با ماست و همینطور ایرج مصداقی تحلیلگر سیاسی و یکی از کسانی که نقش مهمی در تشکیل این دادگاه داشت. با خانم بازرگان شروع می‌کنم. برای شما چه حسی داشت شنیدن این حکم امروز؟ سلام و درود می‌فرستم به شما و به همه بینندگانتون و به آقای مصداقی. این یک روز پرفروزیه. این بعد از 34 سال و 43 سال جمهوری اسلامی بالاخره یکی از مزدوران این رژیم در دادگاه‌های بین‌المللی و عادلانه محاکمه شد و حکم گرفت و این حکم اعتماد به نفس ملی در همه ما ایجاد کرد که دادخواهی امکان پذیر به عدالت، به نوعی از عدالت، مسلماً این همه ضربه هایی که ما خورده رو جبران نمی‌کنه ولی به نوعی از عدالت میتوان رسید و این زنگ خطریه برای همه مزدوران رژیم که بدونن الان که مادران دادخواه رو دستگیر کردن، مادران آبان 98 رو و اونها رو تحت فشار و آزار قرار میدن، بدانند و آگاه باشن که ما بیدار و هوشیاریم، به دنبال اونها خواهیم بود و اجازه نخواهیم داد که به جنایت‌های سابق خودشون همینطور آزادانه ادامه بدن. آقای مصداقی، موقعی که مراحل اولیه متقاعد کردن آقای نوری برای سفر رو داشتید تدارک می‌دیدید، هیچ وقت فکر می‌کردید که چنین روزی رو ببینید؟ من سلام می‌کنم خدمت شما، همچنین خدمت بینندگان عزیز و خانم بازرگان. ما از روز اولی که این پروژه رو کلید زدیم تقریبا مطمئن بودیم که در صورت سفر حمید نوری به سوئد ما میتونیم یک پرونده پروپیمانی برای حمید نوری و در ارتباط با کشتار 67 فراهم کنیم. برای اینکه اسناد، مدارک و شواهد کافی برای این امر داشتیم، قرار نبود چیزی رو فراهم کنیم. از دهه‌ها قبل روی این مسئله کار شده بود. من 26 سال قبل راجع به حمید نوری مقالاتی رو منتشر کرده بودم و در کتاب‌هام اومده بود، در اسناد و مدارک انتشار یافته اومده بود، همچنین در فیلم‌هایی که بود. منتها مشکلی که ما تصور میکردیم این بود که آیا حمید نوری به سوئد خواهد اومد یا نه؟ آیا در تله قرار خواهد گرفت یا نه؟ خوشبختانه این مسئله در 9 نوامبر 2019 به وقوع پیوست و ما از همون روز اول مطمئن بودیم که به اینجا خواهیم رسید. من همون موقع هم توضیح دادم که دستگیری حمید نوری برگی اضافه میکنه بر دفتر جنبش دادخواهی و تأکیدم این بود که روز قبل از دستگیری حمید نوری و روز بعد از اون متفاوته و امروز
دوباره روی این مسئله تاکید میکنم که در واقع دنیا بعد از حکم دادگاه سوئد برای حمید نوری متفاوت از روز قبل از اونه. آقای مصداقی، میدونیم که هنوز امکان درخواست تجدید نظر برای او باقی هست. یک، چقدر احساس میکنید که این خطر وجود داره که رأی دادگاه در تجدید نظر تغییر بکنه؟ و دو، با توجه به زمزمه های سیاسی که الان در جریان هست، چقدر این احتمال رو میدید که دولت سوئد حاضر بشه که او رو مسترد بکنه به ایران یا تبادل بکنه با یک زندانی دیگر در ایران؟ میدونید که حکم دادگاه سوئد 398 صفحه است و این حکم با جزئیات منتشر شده و در اختیار دادگاه‌های بین‌المللی، دادگاه‌های مشابه و همچنین دانشکده‌های حقوق قرار گرفته. با جزئیات و تردیدی نیست که در دادگاه تجدید نظر با توجه به اسناد، مدارک و شواهدی که هست او محکوم خواهد شد به حبس ابد. این که میدونیم در قوانین سوئد امکان مبادله وجود نداره، در تاریخ سوئد هم چنین اتفاقی نیفتاده. اما هر اتفاقی هم که در آینده بیفته، جنبش دادخواهی به اهداف خودش در این پرونده رسیده. ما به 100% درخواست هامون و به 100% خواسته هامون رسیدیم. این موفقیتی است بزرگ و این پرونده است باز. هر اتفاقی که در آینده بیفته تغییری در ماجرا نخواهد کرد. ما بعد از این در واقع به دنبال همه کسانی که نامشون در این پرونده برده شده، به ویژه شخص رئیسی که صدها بار او در این دادگاه نامش اومده و در کشتار 67 نه تنها فرمانده حمید نوری بلکه خودش شخصاً عضو فعال هیئت مرگ نه فقط در زندان گوهردشت بلکه در زندان اوین هم بوده. حالا حقوق بین الملل باید پاسخگو بشه. چجوری ممکنه حمید نوری به حبس ابد محکوم بشه و فرمانده او عضو فعال هیئت کشتار 67 بتونه از مسئولیت سیاسی برخوردار باشه و بتونه به سفرهای خارجی به دنیای آزاد قدم بگذاره؟ دنیا در مقابل یک پرسش بزرگ قرار گرفته و این پیروزی بزرگ برای جنبش دادخواهی است و یک اتفاق جدید، به خصوص حتی در ارتباط با اصل صلاحیت جهانی، اصل صلاحیت قضایی جهانی افتاده و یک رویه جدید هست و ما میتونم بگم نوید این رو نه تنها به مردم ایران بلکه به جامعه بین‌المللی و همه دادخواهان میدیم که یک چیزی در حقوق بین‌الملل ورق خورده و ما در این پیروزی بزرگ سهیمیم. خانم بازرگان، از زمان اعدام‌های دهه 60 تا به امروز این زخم، این دفتر اگر بشه ازش یاد کرد، برای سالها باز بوده و بسیار از خانواده‌ها نتونستن این فصل رو ببندن. فکر می‌کنید با حکم دادگاه حالا بالاخره یک پایانی، میدونم که بالاخره این عزیزان از دست رفتن و هیچ چیزی نمیتونه جایگزین بکنه اونها رو، ولی فکر می‌کنید آیا این حکم تونسته یک پایانی بر این درد باشه برای خانواده‌ها؟ من فکر می‌کنم نقطه شروع این دردها به خاطر اینکه رژیم جمهوری اسلامی هنوز ادامه داره و داره به جنایت‌های خودش ادامه میده و دیگرانی رو دستگیر میکنه، زندانی میکنه، نسل جدیدی رو داره تحت همون فشارها قرار میده. اتفاقا امروز قاضی سندرز از شکنجه‌ها و فشارها در زندان‌های جمهوری اسلامی هم صحبت کرد و اینکه ما کشوری داریم که یک نفر به عنوان ولی فقیه میتونه در صدرش باشه، یک فتوا بده و همه گوسفندوار اون فتوا رو اجرا بکنن و زندانیان سیاسی رو که حکم داشتن، سالها از زندانشون رو در پشت دیوارها گذرونده بودن، بیان و یک شبه اعدام کنن و در گورهای دست جمعی بینامو نشان بریزن، چیزهایی نیست که با محکوم شدن یک نفر مثل حمید نوری که تازه نقش دست پایینی رو داشته، معاون دادستان بوده، فقط بتونه جبران بشه. اما مسئله دیگه اینه که حمید نوری چیز دیگری که نشون داد اینه که جلادهای رژیم حتی بعد 30 و چند سال هم حاضر نیستن مسئولیت خودشون رو بپذیرن. در تمام مدت در دادگاه مسخره بازی در آورد، مسائل رو زیر سوال برد و خانواده‌اش هم همین کار رو کردن با بیانیه‌های ننگیدی که دادن و با اینکه در دادگاه شنیدن رنج ما، رنج زندانیان رو شنیدن و شنیدن که پدرشون زندانی‌ها رو کتک می‌زده، شلاق می‌زده، با این حال اومدن و اون حرفای مسخره رو در بیانیه‌هاشون زدن. نشون میده که متاسفانه تحلیل خانم هانا آرنست غلط بود که میگفت حقیقت تلخ این است که بیشتر بدیها توسط افرادی انجام می‌شود که هرگز تصمیم خود را برای خوب و یا بد بودن نمیگیرند. مزدوران رژیم نشون دادن، خانواده نوری،
که همشون تصمیم خودشون رو گرفتن، تصمیم دارن که چشم به روی حقایق ببندن، حقوق بشر رو زیر پا بذارن، انسانها رو به خاطر منافع خودشون شکنجه کنن، آزار بدن، به زندان بیاندازن، برای اینکه اون چیزیه که جیب خودشون رو پل میکنه و منافع خودشون رو به دست میاره و این چیزها قابل بخشش نیست و ما حتما دنبال بقیهشون هم خواهیم رفت و اونها رو به سزای جنایتایی که میکنن میرسونیم. خانم بازرگان، چون به خانواده آقای نوری اشاره کردید، بعد بگم که قبل از برنامه با آقای مجید نوری پسر آقای نوری صحبت کردم. ایشون قرار بود که ابتدا در این برنامه شرکت بکنن، ولی بعد گفتن که به خاطر درخواست‌های خانواده‌شون و اون چه که گفتن، به خاطر حرف‌های خلاف واقعی که در مورد پدرشون در رسانه‌ها زدن، حاضر نشدن در برنامه ما شرکت کنن. ولی ممنونم از هر دوی شما. لادن بازرگان، خواهر بیژن بازرگان از جانباختگان تابستان 67 از کالیفرنیا با ما، و همینطور ایرج مصداقی، تحلیلگر سیاسی و کسی که نقش مهمی در تشکیل این دادگاه در سوئد داشت، از خود سوئد با ما. سپاسگزارم از هر دوی شما. در همین حال تا ساعتی پیش جمعی از ایرانیان حاضر در استکهلم جلوی پارلمان سوئد با استقبال از این حکم جشن گرفتند. تعدادی از شاهدان و شاکیان پرونده نوری در این مراسم حضور داشتند. دست کم 60 شاکی و شاهد و 12 کارشناس در طول 9 ماه رسیدگی به این پرونده از نقاط مختلف به سوئد سفر کرده بودند تا در روند این دادگاه مشارکت کنند. عده‌ای از ایرانی‌ها هم به استکهلم سفر کردند تا موقع صدور حکم جلوی دادگاه حاضر باشند. محمد اولیایی فرد، وکیل دادگستری و عضو اتحادیه بین‌المللی وکلا از تورنتو با ما. آقای اولیایی فرد، حکم آقای نوری یک بحث، خود این روند دادگاه یک موضوع دیگر. چقدر به نظر شما این رسیدگی هایی که در دادگاه انجام شد، این شاهدانی که آمدن و صحبت کردن و مدارکی که در دادگاه چه در سوئد و چه در آلبانی منتشر شد، کمک کرد به روشن‌تر شدن آن اتفاقاتی که در دهه 60 در ایران افتاده؟ بله، ببینید، اولا در مورد دادگاه اگه توجه داشته باشیم 34 جلسه بازجویی بوده و بعد حدود 9 ماه جلسه رسیدگی علنی بوده و 93 جلسه دادگاه بوده که در واقع دادگاه بی‌طرف بوده، هیئت قضات بی‌طرف بودن، متهم در واقع فرصت دفاع داشته، فرصت انتخاب وکیل داشته و دادگاه هم علنی بوده. بنابراین متهم میتونسته هر آنچه که لازم هست از خودش دفاع بکنه و قضیه رو روشن بکنه. از طرف دیگه شکات هم 60 نفر بودن، شاهد و شاکی و 12 کارشناس، از جمله خود من در این پرونده اظهار نظر کارشناسی کردم و اینها در تقابل با یکدیگر در واقع قرار گرفتن، به صورتی که در نهایت قاضی دادگاه در رأیش گفت من احراز کردم که آقای حمید نوری در کشتار سال 67 مشارکت داشته. بنابراین میتونیم بگیم که تقریباً جریان دادرسی عادلانه و قضایا به طور تقریبی روشن شده. آقای اولیای فرد، احتمالاً شنیدید آقای مصداقی اشاره کرد به این که این میتونه شروع داستان باشه. کسان دیگری مثل رئیس جمهوری فعلی جمهوری اسلامی ایران هم در مزان اتهام هستند. خود این محدوده قضایی بین‌المللی موضوع جنجالی هست، اما سوای اون چقدر فکر میکنید این احتمال وجود داره که کسانی که در مناصب رسمی حکومتی در ایران هستند و مسئولیت‌های حکومتی دارند در سفرهای بین‌المللی بتونن احتمالاً شاهد اتفاقاتی این چنینی باشن یا اونها از مسئولیتشون میتونن استفاده کنن؟ به حال ببینید، مسئولیت دیپلماتیک یه امر شناخته شده هستش و رعایت میشه و آقای رئیسی هم تا حالا از این موضوع هرچند سفر خطرناکی نکرده ولی در نهایت از این مسئولیت استفاده میکنن. اما بحثی که این دادگاه داشت، پیامی که این دادگاه داشت این بود که عملاً امنیتی براشون وجود نداره. حالا چه امروز، چه ماه آینده، چه بعد از دور تصدیگریشون یا حتی کسایی هستن که همشون که مسئولیت دیپلماتیک ندارن، الان آقای نیری، آقای پورمحمدی و کسای دیگه، فقط آقای رئیسی هستش که رئیس جمهوره. این پیامو داد که امنیت ندارن و ضمن این که این دادگاه مخصوص آقای حمید نوری نبود،
این یک کیفرخواست بود علیه کلیت جمهوری اسلامی، به این دلیل که اشخاص شاخص نظام اسپرده شدن در این کیفرخواست و عملا این یک سابقه میشه برای اینکه در واقع این پرونده ابعاد گسترده‌تر ایجاد بکنه. و البته اینو بگم این پیام فقط برای ناقضین حقوق بشر و هیئت مرگ نبود، این پیام ابعاد گسترده‌تری داشت، از جمله این که از زمان مشروطه ایران تشنه عدالت بود و هیچگاه عدالت رو حس نکرده بود و این بار قربانیان در خارج از مرزهای ایران توسط یک دستگاه قضایی خارجی تونستن طعم عدالت رو در واقع بچشن و احساس کردن که این در واقع رفتار ناامید کننده قوه قضاییه ایران که هیچ وقت دادرس دادخواهان نبوده توسط یک دستگاه قضایی خارجی در واقع احقاق پیدا کرده عدالت و اینها تونستن به نظرشون در واقع برسن. و اما نکته مهمتر این هستش که از امروز کشتار 67 شناسنامه‌دار شد، یعنی روایت ها دیگه روایت نقل قول و درگوشی و شائبه برانگیز نیست. این حکم اگر هم در دادگاه تجدید نظر تایید بشه، حالا کم و بیش در واقع بالا پایین خیلی مهم نیست، اگر تایید بشه و محکومیت آقای نوری در واقع تایید بشه، باعث شده که کشتار 67 شناسنامه‌دار در عرصه بین‌المللی بشه و این قدمی باشه برای اقدامات بعدی علیه کسانی که در این کشتار مشارکت داشتن. ممنونم از شما. محمد اولیایی فرد، وکیل دادگستری و عضو اتحادیه بین‌المللی وکلا از تورنتو کانادا با ما. وزارت دادگستری بلژیک میگه رأیگیری مجلس این کشور درباره توافق استرداد مجرمین بین بلژیک و ایران عقب افتاده و به سه‌شنبه هفته بعد موکول شده. ساعتی پیش بعضی نمایندگان منتقد با طرح پرسش‌هایی از نخست وزیر این کشور این معاهده استرداد رو پیمانی با شیطان توصیف کردند. نخست وزیر بلژیک اما از این لایحه دفاع کرد و گفته دولت بلژیک هرچه در توان داره برای آزادی شهروندش که بیگناه در زندان انجام میده. نخست وزیر بلژیک گفته یک شهروند بلژیکی 5 ماه در ایران در انفرادی بدون تشک و تخت و با چراغی که شبانه روز روشن زندانیه. آیا باید بگذاریم یک شهروند بیگناه در زندان بپوسه یا هر کاری برای آزادیش انجام بدیم؟ 10 روز پیش در همین برنامه فاش شد که یک امدادگر بلژیکی 41 ساله به نام اولیویه وندکاستل از اسفند پارسال در ایران بازداشت شده. نیلوفر پور ابراهیم از بروکسل با ماست. نیلوفر، اول گمان میرفت که این لایحه خیلی زود و راحت در مجلس پشت سر تو تصویب بشه، بعد یک هفته به تأخیر افتاد، حالا باز این تأخیر طولانی تر شده. چه اتفاقی داره میفته؟ چقدر ممکنه که اصلا تصویب نشه حالا؟ بله دقیقاً به نظر میرسه حالا دولت با مشکلات بسیار برای تصویب این لایحه روبرو شده. موضوع اینه که اول دولت فکر می‌کرد میتونه خیلی راحت اون رو به تصویب برسونه، ولی به نظر میرسه با بعد از انتقادها، نامه‌های بسیاری که به گفته خود نمایندگان به یک سونامی اعتراض به نمایندگان بلژیک تبدیل شده، باعث شده که بعضی از اونها شک و تردید داشته باشن در مورد رأی دادن به این لایحه در صحن علنی مجلس، چیزی که یکی از نماینده ها مثلا میگه به اعتبار ما در نهایت ضربه میزنه. بنابراین با توجه به اینکه این احزابی که اکثریت مجلس رو تشکیل دادن احزاب گروه های مختلفی هستند، بعضی از اون نماینده ها که نمیخوان شاید رأی مثبت بدن به این لایحه، نمیخوانم رأی منفی بدن چون که حزب تشکیل دهنده دولت هستند و بنابراین ممکنه در این جلسه شرکت نکنن. به نظر میرسه دولت داره تلاش میکنه از زمانی که داره استفاده بکنه برای اینکه افراد بیشتری رو راضی بکنه در جلسه مربوط به صحن علنی و رأیگیری شرکت بکنن تا با رأی کامل، یعنی رأی اکثریت، بتونه این لایحه رو از تصویب مجلس بگذرونه. از طرف دیگه این موضوع باعث خوشحالی گروه‌های اپوزیسیون، مخالفان و فعالان حقوق بشر، کسانی که تو این 10 روز گذشته تلاششون رو متوقف نکردن. مثلا هواداران سازمان مجاهدین خلق تو این یک هفته گذشته هر روز تحسن و تجمع داشتن در نزدیکی
نزدیکی پارلمان و تلاش میکنن با نمایندگان صحبت بکنن، یا کسانی که مقالاتی رو منتشر میکنن. فقط هم ایرانی ها نیستن، سازمان ها و نهادهای حقوق بشری خارجی هم به این لایحه اعتراض دارن و میبینیم که هر روز در نشریات بلژیکی حتی مقالات یا یادداشت‌هایی از این افراد داره منتشر میشه برای اینکه فضای افکار عمومی رو به نوعی برگردونه به سمت خودشون برای عدم تصویب چنین لایحه‌ای که دولت میگه لازمه برای امنیت شهروندان بلژیکی. در مقابل مخالفان معتقدن میتونه باعث گروگانگیری بیشتر بشن. مثلا یک نماینده امروز سوال میکرد به گروگان بعدی که در ایران گرفته میشه چه جوابی میخواین بدین؟ به کسی که بیگناه زندانی میشه برای اینکه یک مجرمی بتونه اینجا فعالیت مجرمانش رو انجام بده و ایران بعداً اون رو با کسی که گروگان گرفته آزاد بکنه. اینها سوالاییه که دولت نمیتونه بهش جواب بده و تنها در پاسخ میگه جان شهروند ما در ایرانه که مهمه و ما برای آزادیش هر کاری انجام میدیم. به هر حال مخالفان حالا فکر میکنن یک فرصت دیگه دارن، چند روز دیگه زمان دارن برای اینکه بتونن نظر نمایندگان بیشتری رو جلب بکنن که حتی اگر نمیخوان رأی مثبت بدن یا رأی مخالف هم نمیخوان بدن، در جلسه شرکت نکنن تا از اکثریت حداقل بیفته. و همچنان میدونیم که این اعتراضها و تحصنها در شهرهای مختلف، چه در بلژیک چه شهرها و پایتخت‌های دیگه اروپایی ادامه خواهد داشت. ممنونم از تو نیلوفر پور ابراهیم از بروکسل با ما. در دومین روز سفر رئیس جمهوری آمریکا به اسرائیل، رهبران دو کشور با صدور بیانیه مشترک اعلام کردند آمریکا و اسرائیل از همه توانشون برای عدم دستیابی ایران به سلاح اتمی استفاده می‌کنند. در این بیانیه آمریکا و اسرائیل به تعهدشون بر جلوگیری از دستیابی جمهوری اسلامی به سلاح اتمی و مقابله با تهدیدات ناشی از اون تاکید کردند. جو بایدن بعد از امضای بیانیه اورشلیم گفته که معتقد هنوز دیپلماسی بهترین گزینه برای جلوگیری از دستیابی ایران به سلاح اتمی، هرچند که این کشور برای همیشه منتظر ایران نخواهد بود. امروز ما درباره تعهد آمریکا به تضمین اینکه جمهوری اسلامی هرگز به سلاح هسته‌ای دست پیدا نکنه بحث و گفتگو کردیم. این موضوع برای امنیت آمریکا و اسرائیل حیاتیه، همینطور برای کل دنیا. من معتقدم دیپلماسی همچنان بهترین راه برای رسیدن به این نتیجه است. ما به همکاری با اسرائیل برای مقابله با تهدیدهای دیگه ایران در منطقه، از جمله حمایت از تروریسم، برنامه موشکیشون و ارسال تسلیحات برای گروه‌های تروریستی و نیابتی مثل حزب الله ادامه خواهیم داد. در واکنش ابراهیم رئیسی خطاب به آمریکا و متحدانش گفته هر گونه خطایی در این منطقه با پاسخ سخت و پشیمان کننده‌ای مواجه میشه. آرش علایی و همینطور بابک اسحاقی از دو نقطه مختلف اورشلیم با ما هستند. آرش، رئیس جمهوری آمریکا باز هم گفتش که همچنان امیدوار هست که دیپلماسی به نتیجه برسه، اما از جملاتی، از مصاحبه‌هایی، از صحبت‌هایی که در این یکی دو روز در منطقه داشته به نظر میاد که همینطور داریم دورتر و دورتر میشیم از یک راه حل سیاسی با ایران. ببین، البته آقای بایدن فقط اون حرفایی تکرار کرد که تقریبا همیشه در طول ریاست جمهوریش گفت، حتی قبل از اینکه بخواد به ریاست جمهوری برسه، حمایت بی قید و شرط از اسرائیل، اون که بخواد کمک کنه اسرائیل برتری نظامی همیشه داشته باشه. میشنوید صدای من صدای شما رو دارم. بله، اگر صدای منو بله، فقط میخواستم مطمئن شم که صداها میشنوید. اینکه بخواد اسرائیل برتری نظامی داشته باشه در منطقه، اینکه ایالات متحده اجازه نخواهد داد که جمهوری اسلامی به بمب دست پیدا کنه. اما امروز فرداد من در حاشیه کنفرانس خبری آقای لاپید و آقای بایدن تونستم با چند تا از مقامات کاخ سفید و مقامات دفتر نخست وزیری اسرائیل صحبت کنم. هیچ کدومشون حاضر نشدن اسمشون رو بگن، به شرط اینکه نامشون فاش نشه با ما صحبت کردن. یکی از مقامات معروف کاخ سفید که با من صحبت کرد که نخواست نامش فاش شه، وقتی ازش پرسیدم که خب رئیس جمهوری آمریکا میگوید که ایران نباید به بمب اتمی دست پیدا کند، اما ایران در مرز اتمی شدن چی؟ آیا امریکا ایران در مرز اتمی شدن رو قبول خواهد کرد؟ ایشون تکرار کرد صحبت‌های رئیس جمهوری آمریکا رو، گفت رئیس جمهوری آمریکا قول داده است که ایران به بمب اتمی دست پیدا نکنه. من باز سوال کردم از ایشون و پرسیدم کشورهایی مثل کره جنوبی و ژاپن هم کشورهای در مرز اتمی شدن هستند ولی هیچ وقت بمب اتم نساختن، آیا ایالات متحده قبول خواهد کرد ایران در مرز اتمی شدن رو؟ ایشون باز هم از جواب دادن به سوال مستقیم من تفره رفت. در عوض اسرائیلی ها وقتی از سخنگوی، در واقع یکی از سخنگوهای دفتر نخست وزیری پرسیدم راجع به اینکه
سیاست اسرائیل در قبال ایران در مرز اتمی شدن چیست. ایشون گفتن که ایران در مرز اتمی شدن رو هم قبول نداره اسرائیل و تحمل نخواهد کرد. وقتی ازشون پرسیدم سیاست اسرائیل برای اینکه بخواد جلوی ایران رو برای اینکه به مرز اتمی شدن برسه رو جلوش رو بگیره چیست، ایشون در پاسخ به من گفتن جواب این سوال برای مطبوعات نیست بلکه برای بخشایی از دولت و سیاسیون خواهد بود که از دید مطبوعات پنهان میمونن و در واقع به نوعی تکرار موضع هر دو کشور هست و به نظر هم میاد که هنوز هم اسرائیل و آمریکا در این زمینه اختلاف دارن، یعنی در زمینه سیاستشون به هم دیگه نزدیک نشدن. اما چیزی که مطبوعات اسرائیلی اینجا میگن و برخی از مطبوعات آمریکایی این است که این دستاورد سفر جو بایدن برای آقای لاپید این است که در طول 3 ماه آینده که ایشون وارد مبارزات انتخاباتی خواهد شد به نوعی آقای لاپید رو به عنوان یک مرد کارکشته سیاسی نشون بده و کمک کنه این سفر جو بایدن به اسرائیل به اینکه لاپید خودش رو در قالب و قامت یک مرد سیاسی بین‌المللی نشون بده، چیزی که تا حالا ما از بنیامین نتانیاهو دیده بودیم. یعنی پشت سر هم آقای نتانیاهو بود که با سران مختلف دنیا حرف میزد و خودش رو بش میکرد و گفتگو میکرد و خودش رو در قالب یک سیاستمدار مقبول بین‌المللی نشون میداد. بابک، برنامه کاری آقای بایدن به نظر میاد خیلی پر بوده و همچنان هم ادامه داره. از دیدارهاش بگو، اونهایی که تا حالا انجام داده و دیدارهایی که در پیش رو داره. بله، الان در پشت سر من استادیوم تدی را میبینید. استادیومی است در اورشلیم که برنامه‌های مکابیا در اون اجرا شد. آقای جو بایدن هم ساعاتی در اینجا حضور پیدا کرد و با ورزشکاران یهودی ایالات متحده که در این المپیک یهودی ها شرکت دارند گفتگو کرد، خوشوبش کرد با اونها و از اینجا به هتل بازگشت و فردا صبح به کرانه باختری خواهد رفت. گفته شده که با آنکه بیشترین اهداف و کارهایی که جو بایدن در این سفر انجام داد مربوط میشد به روابط اسرائیل و عربستان سعودی و همچنین تهدیدات جمهوری اسلامی ایران و برجام، اما گفتگوها بین اسرائیل و فلسطینیان و همچنین نزاع 100 ساله بین این دو یکی از مسائلی هستش که بدون شک اگر نه در آینده نزدیک حتما یکی از چالش‌های بزرگی هستش که روبروی این دو ملت وجود داره و آقای جو بایدن فردا به محمود عباس خواهد گفتش که دو ملت و دو کشور برای دو ملت هنوز راهی هستش که جو بایدن و دولت او برای نزاع فلسطینیان و اسرائیل در نظر گرفته. پس از اون جو بایدن دوباره به فرودگاه بن گوریون خواهد آمد. در اونجا هم رئیس جمهور اسرائیل و هم یائیر لاپید نخست وزیر اسرائیل او را دوباره استقبال خواهند کرد و او سوار هواپیما خواهد شد و برای اولین بار به طور مستقیم پروازی از اسرائیل به سوی عربستان سعودی پرواز خواهد کرد. باید از دستاوردهای این ملاقات آقای بایدن امروز با یائیر لاپید هم گفت. در رسانه‌های اسرائیل فرداد گفته میشه که برای آقای لاپید بدون شک این یک دستاوردی بود که میتواند از اون در کمپین انتخاباتی خودش استفاده بکنه. عکس‌ها و فیلم‌هایی که با آقای بایدن داشت و میتونه نشون بده که یک نخست وزیری هستش که میگفتن که بسیار بی تجربه هستش ولی اکنون میتواند نشون بدهد که بسیار هم مقتدر هستش و با رئیس جمهور ایالات متحده دیدار کرده و از سیاست اسرائیل برای گزینه نظامی در مقابل جو بایدن استفاده کرده. در کنار اون آقای نتانیاهو هم با جو بایدن امروز در مقر ریاست جمهوری دیدار کرد و او هم به عکس ها و فیلم هایی که در اونجا گرفت را در کمپین انتخاباتی خودش حتما استفاده خواهد کرد. او بعد از دیدار با جو بایدن گفتش که اگر من به نخست وزیری برسم بدون شک گزینه نظامی در مقابل جمهوری اسلامی ایران بسیار پررنگتر و حقیقی تر خواهد شد.
اما اگر از رسانه‌های اسرائیلی امروز بخواهیم بدونیم، در همه اونها گفته شده بود که جو بایدن باز از دیپلماسی در مقابل گزینه نظامی برای جمهوری اسلامی ایران دفاع کرد، راه حل جدی را ارائه نداد و حتی در پاسخ به این پاسخ را بی نتیجه گذاشت در مقابل آقای یائیر لاپید که تا چه وقت گفتگوهای برجام را ایالات متحده با جمهوری اسلامی ایران ادامه خواهد داد و نقطه پایانی را برای اسرائیل مشخص نکرد. یائیر لاپید به گونه‌ای به این مسئله هم پرداخت و گفتش که اسرائیل قدرت نظامی را باید در نظر بگیره و او خود را به هیچ وجه مسئول برجامی که به گفته او اگر برجام بد باشه نخواهد پذیرفت. اما در کنار اون دستاوردی که میتونه داشته باشه این سفر جو بایدن در هر حال سفر او به عربستان هست و آیا در عربستان اعلام گامی تازه برای گرم شدن روابط و عادی‌سازی روابط بین اسرائیل و عربستان را با خود خواهد داشت یا خیر؟ این سوال بسیار مهمی هستش که امروز آقای لاپید هم گفت که پیامی من برای قطر و کویت هم دارم و اون این که دست صلح و دوستی اسرائیل به سوی اونها دراز است. ممنونم از تو بابک اسحاقی از روبروی استادیوم تدی در اورشلیم و همینطور آرش علایی از نقطه دیگر از این شهر با ما. سپاسگزارم از هر دوی شما. رئیس جمهوری آمریکا در دومین روز سفرش با بنیامین نتانیاهو نخست وزیر سابق اسرائیل هم دیدار کرده. آقای نتانیاهو در این دیدار گفته تنها راه موجود برای متوقف کردن ایران حمله نظامیه. او تاکید کرده در صورت بازگشت به سمت خود مواضع سختگیرانه علیه ایران اعمال میکنه. در همین حال یائیر لاپید بعد از امضای بیانیه اورشلیم به خبرنگارا گفت اسرائیل حق اقدام آزادانه علیه برنامه‌های هسته‌ای جمهوری اسلامی رو برای خودش محفوظ میدونه. حرف زدن اونها رو متوقف نخواهد کرد آقای رئیس جمهور. دیپلماسی اونها رو متوقف نخواهد کرد. تنها چیزی که جمهوری اسلامی رو متوقف میکنه اینه که بدونن در صورت توسعه برنامه هسته‌ایشون جهان آزاد به استفاده از زور متوسل میشه. تنها راه متوقف کردن اونها اینه که یه تهدید نظامی معتبر روی میز بذاریم. لاپید در این حال گفته اسرائیل به دنبال عادی‌سازی روابط با کل کشورهای منطقه است و این کشور دستاش رو به نشانه دوستی به طرف کشورهای عربی دراز کرده. میشل باراک مشاور سابق نخست وزیر اسرائیل از اورشلیم با ماست. آقای باراک، به نظر میاد که لحن رئیس جمهوری آمریکا به خصوص بعد از سفرش به اسرائیل در مقابل ایران تند و تندتر شده. چقدر این احتمال رو میبینید که این بحث گزینه نظامی استفاده از زور که الان 2-3 بار مطرح شده به شکل جدی بین دو رهبر اسرائیل و ایالات متحده مطرح شده باشه؟ ببینید، من فکر میکنم برای آن کسایی که دارن نگاه میکنن ایران رو دارن نگاه میکنن و مسئله رو در دنبال میکنن، اسرائیلی ها و آمریکایی ها ترسیدن که ایرانی‌ها دارن چیکار میکنن، میخوان چیکار میکنن. فکر میکنین چرا همه دنیا بر ضد اینه، بر علیه اینه که ایرانی ها از سلاح هسته‌ای رو داشته باشن؟ به همین دلیله که در واقع این آپشن ها، این گزینه ها روی میز هستن. به همین دلیله که میبینید که در واقع این دانشمندا دارن کشته میشن و کسای مختلفی در خیابان های تهران که ارتباطی با این مسئله دارن کشته میشن. من فکر میکنم که به هر حال داره اتفاق میفته این مسئله نظامی، این گزینه نظامی در حال حاضر در حال اتفاق افتادن. می‌بینید که در واقع حمله های سایبری میشه و همچنین بچه های مختلفی رو میبرن رو هوا منفجر میکنن. این در واقع وجود داره و در حال حاضر دارن استفاده میکنه. نمیتونن به اینها اعتماد بکنن. رئیس جمهور بایدن این رو کاملا مشخصاً بیان کرد که ایران هسته‌ای یک تهدید برای ثبات دنیا و اونا نمیخوان که این اتفاق بیفته و ایران سلاح هسته‌ای داشته باشه، حتی اگر نیاز باشه که از قدرت یا از زور استفاده بکنه. خیلی مشخصاً این رو گفتن. شما مشاور سابق نخست وزیر اسرائیل بودید، با طرز فکر مقامات سیاسی این کشور از نزدیک آشنا هستید. هنوز هرچند شانس زنده ماندنش ضعیف است اما برجام نمرده و ممکنه احیا بشه. اگر این چنین بشه، احیا بشه برجام و توافق هسته‌ای دوباره برگرده، فکر می‌کنید آن موقع واکنش مقامات اسرائیلی چه خواهد بود؟
من فکر میکنم که اسرائیل فکر میکنه که برجام در واقع یک داکیومنت خیلی خوبی است. اینها در واقع مسئله اینه که اینها دارن تقلب میکنن، شما دارین تقلب میکنین اینا و واقعیت رو نمیگن و در واقع دارین چیز میکنین، دارین سلاح هسته‌ای میسازین و این رو دارین به کسی نمیگین و اینا در واقع تهدید برای همه اسرائیل هست، برای مردم یهودی. میدونین که در واقع رئیس جمهور بایدن اولین چیزی که کرد رفت به یوشم، اون جایی که در واقع برای یادبود هولوکاست. این چیزیه که در واقع شما دارین رد میکنین که و وجود نداشته که 6 میلیون نفر کشته شدن. این در واقع برای رئیس جمهور خیلی اهمیت داره که دوست خوب اسرائیل و نمیخوان اجازه بدن که یک هولوکاست دیگه اتفاق بیفته و نمیخوان که در واقع این سلاح هسته‌ای به وجود بیاد و تبدیل بشه به یک آشویتس متحرک. اونا خیلی اهمیت میدن به این مسئله و رئیس جمهور بایدن داره میره به عربستان سعودی و اونجا هم برای در واقع کشورهای عربی هستن که دوست ندارن شما برین به سمت سلاح هسته. این خیلی برای دنیا دیگه امنیت دنیا رو به خطر میندازه و خطرناک برای دنیا و در واقع این رهبری در ایران باید بدونه. البته مردم ایران 100% یک رهبری بهتری رو در واقع لایقش و شایستش هستن. باید بدونن که همه دنیا رو این مسئله متمرکز هستن. اونا میتونن سلاح هسته‌ای به جای اینکه سلاح هسته‌ای رو بسازن میتونن که این تکنولوژی رو در راههای بهتری استفاده بکنن، دانش رو در راههای بهتری استفاده بکنن. این کاریه که باید مردم انجام بدن، نه اینکه به سمت سلاح‌های کشتار جمعی برن برای اهداف ایدئولوژیک حتمی رو بکشن. ممنونم از شما. میشل باراک، مشاور سابق نخست وزیر اسرائیل از اورشلیم با ما. خبری فوری داریم. دونالد ترامپ رئیس جمهوری سابق آمریکا اعلام کرده که همسر سابقش ایوانا ترامپ درگذشته. خانم ایوانا در 73 سالگی درگذشته. اعضای دیگر خانواده او هم این خبر رو به خبرگزاری‌های آمریکایی گفتن و تایید کردن. میدونید که همسر سابق او هست و مدت هاست که از هم جدا شدن. اهل جمهوری چک بود و از سال 1970 میلادی تا حالا مشغول فعالیت بوده و همسر نخست دونالد ترامپ بوده از سال 77 میلادی تا 92. مجلس نمایندگان شیلی از تشکیل کمیته برای بررسی پرونده هواپیمای ایرباس A340 با شماره ثبت ونزوئلا و حامل مسافران احتمالاً ایرانی خبر داده. بنا به گزارش این کمیته، هواپیمای شرکت هوایی کنایاسا که پیشتر متعلق به شرکت هوایی ماهان بوده، در همین سال جاری حداقل 4 بار به بوئنوس آیرس و در مجموع 13 بار به شیلی سفر کرده. گفته شده بعضی از خدمه این پرواز با گروه‌های تروریستی در ارتباطند و این کمیته در حال بررسی جزئیات و هدف این سفرهاست. هواپیمای دیگری که به عنوان بخشی از یک توافقنامه از ایران به ونزوئلا داده شده بود، امتراسوره که الان هفته هاست در فرودگاه بین‌المللی عزیزا توقیف شده و فعلا جزئیاتی از وضعیت خدمه این پرواز در دست نیست. پیشتر گفته شده بود پاسپورت‌های خدمه توقیف شده و خود اونها اجازه خروج از آرژانتین رو ندارن. همکارم گلاره هان اینجا در استودیو به ما پیوسته. گلاره، این داستان هواپیماهای ایران در آمریکای جنوبی همینطور مرموز و مرموزتر داره میشه و زوایای جدیدی داره روشن میشه، ولی این پازل هنوز خیلی ناقصه. نمیدونیم تصویر کلی دقیقاً چیه. دقیقاً شباهات خیلی زیادی در این مورد وجود داره. بذار از اینجا شروع بکنیم. بر اساس گزارش منابع خبری شیلی، چند ماه پیش یک قرارداد و توافقنامه بین تهران و کاراکاس منعقد شد. بر اساس اون تهران یه سری هواپیما به ونزوئلا فروخت. این هواپیماها عمدتاً متعلق به شرکت هوایی ماهان بودن. خب همونطور که میدونیم ماهان در لیست سیاه کاغ سفیده و به دلیل اونچه که مقامات آمریکایی در واقع ارتباط با گروه‌های تروریستی و گروه سپاه پاسداران هست میدونن، در واقع هدف تحریم‌های وزارت خزانه‌داری آمریکا هم هست. یکی از این هواپیمای متعلق به شرکت هوایی امتراسور بود که الان حدوداً 5 هفته است در آرژانتین توقیف شده و پاسپورت خدمه این هواپیما هم توقیف شده و گفته شده اینا اجازه خروج از آرژانتین رو ندارن. خب حالا برگردیم به کنایاسا. کنایاسا در واقع شرکت مادر امتراسوره. به عبارت دیگه امتراسور در واقع زیر مجموعه باربری کنایاسا هستش و این هواپیمای شرکت کنایاسا همون هواپیمایی هستش که رئیس جمهور ونزوئلا در سفر اخیر خودش به تهران استفاده کرده بود.
حالا در واقع نمایندگان مجلس شیلی یک کمیته تحقیقاتی ویژه تشکیل دادن و گفتن که رفت و آمدهای این هواپیما مشکوک بوده، اطلاعات زیادی در مورد خدمه هواپیما و کادر پرواز و همینطور مسافران این هواپیما وجود نداره. گفتم مقصد مسافران این پرواز و هدفشون از این پروازها مشخص نبوده. این کمیته سعی داره که تحقیقات بیشتری در این مورد انجام بده. نکته حائز اهمیت فرد در مورد این پرواز هم طور که اشاره کردی، واکنش کشورهای آمریکای جنوبی در واقع به حضور احتمالی نیروهای بزن اونها، نیروهای در واقع امنیتی اطلاعاتی ایران در کشورهای آمریکای جنوبی است. همونطور که میدونی اوروگوئه اجازه فرود به هواپیما متعلق به امتراسور رو نداد. رئیس جمهور پاراگوئه همین هفته گذشته در یک سخنرانی گفت که به طور قطع در واقع خدمه هواپیمای امتراسور با سپاه پاسداران مرتبط بودن. خب آرژانتین هم که الان با FBI در حال تحقیقه و همچنان این هواپیمای امتراسور رو توی آرژانتین در حالت توقیف نگه داشته و الان هم که به نظر میرسه نوبت به شیلی رسیده که کمیته ویژه تحقیقاتی در این مورد تشکیل داده. حتی یک صحبتی از این بود که یکی از خدمه یا مسافرانی که از این هواپیما سعی داشته تغییر چهره بده در یکی از کشورها، فکر می‌کنم کوبا بود. بله این در واقع رئیس جمهور پاراگوئه توی سخنرانی خودش به این موضوع اشاره کرد. گفت یکی از خدمه هواپیما سعی داشته تغییر چهره بده و احراز هویت نشده و گفته که به طور قطع با گروه‌های تروریستی در ارتباط بوده. رئیس جمهور پاراگوئه همچنین گفته که این هواپیما داشته یه سری تجهیزات نظامی برای نیروهای حزب الله لبنان در واقع حمل و نقل می‌کرده. این رو هم اضافه بکنم که مقامات جمهوری اسلامی از طریق سفارت آرژانتین یک بیانیه منتشر کردن، این عمل رو محکوم کردن، خواستار آزادی خدمه ایرانی این پرواز شدن و گفتن که اونها در واقع خدمه ایرانی در حال آموزش خدمه ونزوئلایی بودن به خاطر اینکه این هواپیما متعلق به شرکت ماهان بوده قبلا. ممنونم از تو گلاره هان با توضیحات مفصل و میدونم که احتمالاً جزئیات بیشتری طی روزهای آینده در این مورد پیدا خواهیم کرد. سپاسگزارم از تو و ما هم آرام آرام میرسیم به پایان برنامه 24 امشب. ممنون که در این برنامه ما رو همراهی کردید. این برنامه رو کمی دیرتر میتونید در یوتیوب و سایت ایران اینترنشنال هم ببینید. برنامه رو با تصاویری زنده از شیکاگو مه‌آلود به پایان میبریم.